با پیشرفته ترین جنگنده های جهان آشنا بشید. رتبه سوم لوکهید F-35 لایتنینگ 2، جنگنده چند منظوره نسل پنجم ایالات متحده، ملقب به برق آسمان ها، که از هوش مصنوعی بهره میبره و بیشتر شبیه یک کامپیوتر پرنده است. F-35 توانایی نشست و برخاست عمودی داره که اون رو از باند فرودگاه بی‌نیاز میکنه. این هیولا قادر به حمل موشک‌های هوا به هوا، هوا به زمین و حتی سلاح‌های هسته‌ایه. رتبه دوم سوخو 57، ساخت کشور روسیه که میتونه 8 تا موشک رو حمل کنه و ملقب مانورپذیرترین جنگنده دنیاست. این پرنده ترسناک وقتی به دل آسمان بزنه به ارتفاع 26,000 پایین میرسه. حداکثر سرعتش هم 2130 کیلومتر بر ساعته. رتبه اول هم پادشاه آسمان ها F-22 رپتور، ساخت ایالات متحده است. این هیولا که 26 ساله بی‌رقیب‌ترین پرنده دنیاست، در هر شرایط آب و هوایی میتونه با سرعت 2400 کیلومتر بر ساعت پرواز کنه. F-22 به خاطر سیستم جهت‌دهی رانشی بسیار قدرتمند هنگام احساس خطر فقط با یک حرکت خلبان به سمت مخالف تغییر جهت میده. حالا شما بگید به نظرتون کدومش ترسناک‌تره؟